سلام و شب بخیر به شما بینندگان عزیز، در خدمت شما هستیم با اخبارش در افق پانوراما. حرم مطهر علوی در نجف اشرف شاهد حضور میلیونی زوار و دوستداران امیرالمؤمنین علی ابن ابی طالب علیه السلام در شبهای قدر می باشد. گفتنی است انتظار می رود این مراسم بزرگترین مراسم نسبت به سالهای گذشته محسوب شود. به گزارش دبیرخانه آستان مقدس علوی، شب 19 ماه مبارک رمضان مصادف با سال روز ضربت خوردن حضرت علی علیه السلام، این آستان مطهر شاهد حضور گسترده زائران عزادار از داخل و خارج از کشور عراق بود. در همین راستا دولت محلی نجف اشرف نیز بر تدوین طرح گسترده امنیتی، خدماتی و بهداشتی، ایمنسازی جاده های منتهی به این شهر و ارائه بهترین خدمات به زائران عزادار تأکید کرد. بیت آیت الله العظمی سید صادق حسینی شیرازی از دیشب در قم شاهد برگزاری مراسم بزرگداشت شبهای قدر و اقامه عزای امیرالمؤمنین حضرت علی علیه السلام بود. گفتنی است از شب 19 ماه مبارک رمضان بیت معظم الله شاهد احیای شعائر مذهبی شبهای قدر در حضور ایشان و جمعی از علما، مؤمنان و دوستداران اهل بیت عصمت و طهارت علیهم السلام بود. لازم به ذکر است این مراسم به مدت 5 شب با حضور جمع زیادی از محبان اهل بیت علیهم السلام از داخل و خارج از ایران ادامه خواهد داشت. آستان مقدس امامین کاظمین از نصب نرده‌های جدید داخل حرم و ایجاد مسیرهای تازه برای رفت آمد با هدف تسهیل زیارت زائران در این حرم مطهر خبر داد. در پی افزایش قابل توجه زائران، این نرده‌ها در کنار ضریح مطهر امامین کاظمین علیهما السلام نصب گردیده، زیرا شلوغی بیش از حد جمعیت زائران کمی از نظم داخل منطقه ضریح کاسته و موجب سخت‌تر شدن زیارت برای افراد مسن شده بود. این نرده‌های جدید که 7.5 متر طول دارد و ارتفاع آن 2.5 متر است و توسط نیروهای کار حرفه‌ای عراقی ساخته شدند. بر اساس اعلام وزارت برق عراق، این کشور پروژه اتصال شبکه برق خود به اردن را به طور رسمی آغاز کرد. به گزارش خبرگزاری دولتی عراق، زیاد علی فاضل وزیر برق این کشور روز گذشته گفت پس از تلاش‌های چشمگیر و پیگیری جدی، اتصال برق بین عراق و اردن به طور رسمی از روز شنبه آغاز می‌شود. و افزود که این اتصال در ابتدا امکان انتقال حدود 40 مگاوات برق را برای تأمین برق منطقه الرطبه واقع در غرب عراق و در نزدیکی مرزهای اردن و سوریه فراهم می کند. وزیر برق عراق گفت مذاکرات درباره این خط ارتباطی از سال 2018 آغاز شده بود و در مجموع 330 کیلومتر در خاک عراق و 6 کیلومتر در خاک اردن را پوشش می دهد. و خبری از کشور مصر. وزارت برنامه‌ریزی مصر از ثبت پایین‌ترین نرخ رشد جمعیت در پرجمعیت‌ترین کشور جهان عرب طی نیم قرن اخیر خبر می‌دهد. به گزارش خبرگزاری اخبار شیعه، به نقل از اسپوتنیک روسیه، وزارت برنامه‌ریزی مصر با انتشار بیانیه‌ای در رابطه با نتایج پروژه ملی توسعه خانواده اعلام کرد این کشور عرب و مسلمان واقع در شمال شرق قاره آفریقا در سال گذشته میلادی پایین‌ترین نرخ رشد جمعیت خود طی 50 سال اخیر را به ثبت رسانیده است. گفتنی است در حالی که مصر به عنوان پرجمعیت‌ترین کشور جهان عرب شاهد تلاش‌های فزاینده دولت برای کاهش نرخ رشد جمعیت می‌باشد، در بیانیه وزارت برنامه‌ریزی در این باره آمده است موفقیت‌های بزرگی در کاهش نرخ رشد جمعیت به میزان نزدیک به 46% بین سال‌های 2017 تا 2023 رقم زدیم، جایی که این نرخ از 2.6% در سال 2017
به 1.4% در سال 2023 کاهش یافت. این وزارتخانه در ادامه بیانیه خود ضمن اعلام اینکه نرخ 1.4 ببخشید نرخ 1.4% رشد جمعیت مصر در سال گذشته میلادی 10% کمتر از نرخ ثبت شده در سال پیش از آن بوده، عنوان کرد آمار زاد و ولد در سال 2023 به نزدیک 2 میلیون تولد رسیده که کاهش 15% نسبت به سال 2018 و 7% نسبت به سال 2022 را به ثبت رسانیده است. پلیس و مقامات دولتی کنیا گفتند که حداقل 6 کنیایی در روز جمعه هنگام یورش گروه سنی‌های تندروی الشباب به یک شهر مرزی در کنیا کشته شدند. به گفته علی ماندوکو، کمیسر محلی منطقه، قربانیان کنیایی‌های از منطقه مورو به دلیل وابستگی‌ها و اعتقادات مذهبی در حمله صبحگاهی هدف قرار گرفتند. گفتنی است گروه سنی‌های تندروی الشباب به دنبال تثبیت اقتدار خود در امتداد منطقه مرزی بین کنیا و سومالی هستند. شاین ذکر است پلیس عملیات خود را در این منطقه افزایش داده و تاکنون 10 حمله برنامه‌ریزی شده را خنسا کرده است. نتایج یک مطالعه میگوید کودکانی که دچار چاقی هستند احتمالاً با ریسک حداقل 2 برابری ابتلا به MS در بزرگسالی روبرو هستند. پژوهشگران مؤسسه کارولینیسکا در سوئد میگویند علت این امر احتمالاً این است که التهاب ناشی از چاقی میتواند احتمال توسعه MS را افزایش دهد. در همین راستا پژوهشگران داده های کودکان 2 تا 19 ساله ای را بررسی کردند که بین سالهای 1995 تا 2020 تحت درمان چاقی قرار گرفتند. تعداد این کودکان با میانگین سنی 11 سال به بیش از 21600 نفر میرسد. آنها اطلاعات این گروه را با بیش از 100000 کودک بدون چاقی مقایسه کردند. این کودکان به طور میانگین به مدت 6 سال تحت نظر قرار گرفتند. در طول دوره پیگیری 28 نفر 13% از کودکانی که مبتلا به چاقی بودند دچار MS شدند. تعداد کودکان گروه بدون چاقی که به MS مبتلا شدند 58 نفر 0.6% بود. این یافته ها نشان می دهد که چاقی در کودکی استعداد توسعه زود هنگام MS را بیشتر از 2 برابر افزایش می دهد. و اما خبر آخر، اولین اجلاس جهانی گرمای شدید روز پنجشنبه 9 فروردین به میزبانی فدراسیون بین المللی صلیب سرخ و هلال احمر و آژانس توسعه جهانی ایالات متحده آغاز شد. برگزار کنندگان اجلاس هشدار دادند که تحت تأثیر بحران اقلیمی احتمال وقوع مرگ و میر بر اثر گرمای فاجعه بار افزایش یافته است. گفتنی است در این اجلاس چندین طرح نوآورانه از جمله درختکاری گسترده و توسعه مصالح بازتابنده نور برای پوشش بام ساختمان‌ها که دمای داخلی را کاهش می‌دهد مورد بررسی و توجه ویژه قرار خواهد گرفت. شاین ذکر است با توجه به گرمای شدید سال گذشته که دمای متوسط کره زمین به رکورد جدیدی رسید و حدود نیمی از جمعیت جهان را تحت تأثیر قرار داد، برگزار کنندگان اجلاس امیدوارند که دولت‌های جهان به مرگ و میر ناشی از گرما که قاتل ساکت نامیده می‌شود توجه بیشتری کنند.